برو. پشت خونه پایینه، خونه پایین الان آماده نشده. ماشینم تازه خریدم. این ماشینم تازه خریدم. میفته. بیا. بذار راحت باشم اون خدا به کسی که در دامو میگم ساعت ها شبت منتظره یه فرجی میشینم تا الان حتی یه نشونه ندیدم ولی بدون واقعا باید غلبه کنم تا هم باشم اون آدم خوبی که فرصت داشتم قیمت میشماره با چند تاشم با خود کار و کاغذ و دفتر یا این که هر خراشم شده یه 3 ساعت باشم باید بفهمم دلیل موفقیت من تمام نه ویو خونه ویو پشت خونه است. اینم یک اتاقمونه. اینم ننمونه داره میخنده. دلم واسه باباش تنگ شده. اینم خودم هم. سلام.